کاهش اضطراب و استرس در فرزندانمون یکی از بزرگترین چالش‌هایی هستش که ذهن ما والدین امروزی رو به شدت به خودش درگیر کرده. در دنیایی که به سرعت همه چیز در حال تغییر و تحول هستش، حجم این تغییرات باعث میشه تا استرس و اضطراب و فشار زیادی بر روح روان کودک ما هم به وجود بیاد. اینکه چطور میتونیم بهش کمک کنیم تا استرس و اضطراب رو در اون کاهش بدیم و آرامش رو به وجود کودکمون برگردونیم، یکی از بزرگترین چالش‌های ما پدر و مادرها محسوب میشه. در این ویدیو من به بررسی مهمترین عوامل ایجاد کننده اضطراب و استرس در فرزندان و علائم اونها میپردازم و بعد هم میرم سراغ راهکارهای بسیار مهم و جدیدی که میتونه به کاهش اضطراب و استرس در فرزند دلبندتون کمک شایانی بکنه که آخرین این راهکارها بیشک معجزش میتونه از بین بردن دائمی استرس و اضطراب در فرزندتون باشه. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. اول از همه من اضطراب و استرس رو در فرزندان به دو گروه اصلی تقسیم میکنم. اضطراب طبیعی و اضطراب غیر طبیعی. اضطراب طبیعی برای گروهی هستش که یا به اقتضای سن و سالشونه، یعنی با عبور از دوران خردسالی و ورود به دوران کودکی و بزرگسالی به صورت طبیعی ممکنه برطرف بشه یا با کمک اندکی از طرف والدین بهبود پیدا میکنن. دسته دوم اضطراب‌های غیر طبیعی هستش که اگر درمان نشه و از طرف پدر و مادر پشت گوش انداخته بشه، تبدیل میشه اول به بیماری اضطراب و بعد هم به اختلال اضطراب در بچه‌ها منجر میشه که دسته دوم بسیار مهمتر و خطرناکتر هستش. بریم سراغ دسته اول، یعنی اونهایی که فرزندانشون در سنین پایین‌تر قرار دارن و دچار اضطراب طبیعی هستن. نشونه‌های اضطراب طبیعی چی میتونه باشه؟ بیخوابی یا بدخوابی کودک و بیدار شدن‌های مکررش در طول شب. شب ادراری بعضی از بچه‌ها، دیدن کابوس یا خواب‌های وحشتناک از طرف بچه‌ها، مطرح کردن دردهای فیزیکی که واقعا منشأی براش وجود نداره، مثل اینکه بچه‌هایی که مضطرب هستن خیلی اوقات از دلدرد یا سردرد شکایت میکنن، خصوصا زمانی که میخوان در شرایط کنونی خودشون تغییری به وجود بیاد، مثلا میخوان از خونه برن بیرون یا برن در یک محیط جدیدی قرار بگیرن، اغلب از دلدرد و سردرد شکایت میکنن تا از رفتن سر باز بزنن. نشونه بعدی اضطراب طبیعی ناخن جویدنه، یا ناخن جویدن یا بازی کردن با قسمت‌های بدن، مثل لمس کردن بیش از حد گوش یا لمس کردن بیش از حد گردن که حتی هر از گاهی ممکنه به زخم هم در بچه‌ها منجر بشه. یا مثلا ترس‌های غیر طبیعی، مثلا فرزند از حتی رفتن به دستشویی ممکنه به تنهایی سر باز بزنه، یا ممکنه به شما بگه اگه شب خونمون مثلا مامان هیولا بیاد، اگه مثلا خونمون خرس بیاد. یعنی ترسایی رو مطرح می‌کنه که واقعا نمیتونه هیچ پایه و اساس درستی برای کودک داشته باشه. همینطور یکی دیگه از نشانه‌های خیلی بارز اون خود تحریکی هستش در بچه‌ها. یعنی چی؟ یعنی بچه سرگرم بازی کردن با یه وسیله مثل عروسکشه یا داره نقاشی میکنه و بعد با کوچکترین تغییری که در اون وضعیت به وجود میاد، ممکنه شما مثلا عروسکش رو تکونی کوچیک بدید جابجا کنید یا مثلا مداد رنگی اون رو جابجا کنید، بچه به شدت برآشفته و غضبناک بشه و از اون تغییر کوچیکی که در اون شرایط به وجود اومده شکایت کنه و دچار خشم زیادی بشه. این هم یکی دیگه از نشونه‌های بچه‌هایی هستش که دچار اضطراب طبیعی هستن. حالا راهکار برای مقابله با این اضطراب طبیعی چی هستش؟ اولین راهکار برمیگرده به ما والدین. سعی کنید بیشتر با بچه وقت بگذرونید، باهاش بازی کنید، اونو بخندونید. به خصوص برای این خندیدن خیلی بهتون تاکید میکنم، خنده باعث کاهش حجم عظیمی از اضطراب و استرس در وجود بچه ها میشه. دومی راهکار این هستش که زمان استفاده از وسایل الکترونیکی مثل دیدن تلویزیون یا بازی های کامپیوتری و موبایل رو محدود کنید. چرا که خیلی اوقات ممکنه اصلا کارتون ها صحنه های نامناسب داشته باشن، صحنه های ترسناک هر از گاهی داشته باشن، یا بازی هایی که الکترونیکی که بچه با موبایل یا تبلت انجام میده خشونت زیادی درش نهفته شده باشه یا حتی حجم هیجان و اضطراب زیادی رو برای برد و باخت بتونه در کودک ایجاد کنه.
راهکار سوم به تشویق کردن بچه‌ها برای انجام فعالیت‌های ورزشی ختم میشه. یعنی از کودک بخواید که بدوه، از صبح و سرسره بالا بره یا فعالیت‌های ورزشی که دوست داره انجام بده، هم باعث میشه که انرژی بچه‌ها تخلیه بشه و همون اضطراب و استرس وجودیشون کاهش پیدا میکنه با انجام فعالیت‌های ورزشی. راهکار بعدی تحقیر نکردن و تمسخر نکردن بچه به خاطر ترس‌هاش هستش. ترس در واقع یک حس ذاتی و طبیعی در انسانه، ولی گاهی اوقات حتی ممکنه خود ما باعث به وجود اومدن این ترس در بچه بشیم. چطور؟ مثلا بچه رو به خاطر کار بدی که میکنه از نمکی نترسون یا از محمد قلی نترسون، یا حتی بهش نگید که اگه کار بدی بکنه دکتر میاد و آمپولش میزنه. این باعث میشه که اولا نسبت به مشاغل دیدگاه بدی پیدا کنه، دومی که همچون اضطراب در وجودش هست که اگر کار بدی بخواد بکنه قراره که مامان یا بابا اون رو چطور و به چه کسی تحویل بدن و قراره که چه اتفاقی برای اون بیفته. تحقیرش نکنید. وقتی که از مسئله نگرانه و میترسه اون رو ترسو یا بزدل خطاب نکنید. این علاوه بر این که اعتماد به نفس رو در بچه‌تون کاهش میده، باعث بالا رفتن سطح عظیمی از اضطراب دائمی در وجودش میشه. یکی دیگه از مهمترین راهکارها این هستش که سعی نکنید احساسات منفی کودک رو نفی کنید. خیلی وقتا ما والدین به خاطر اون عشق و محبتی که نسبت به فرزندمون داریم دلمون نمیخواد که اصلا بچه ما دچار بروز احساسات منفی بشه و کوچکترین حس منفی رو در وجودش داشته باشه. دلمون میخواد همیشه خوشحال باشه. ولی اینو بدونید که احساسات منفی هم در کنار احساسات مثبت هر دو با هم در به کمال رسیدن انسان نقش دارن. در واقع تا احساسات منفی نباشه، احساسات مثبت ما اصلا به چشم و به نظر نمیاد. مثلا مثل چی؟ ممکنه کودک شما از مهد یا مدرسه برگرده ناراحت باشه و این احساس منفی رو به شما منتقل کنه و بگه که از اینکه کسی با اون بازی نکرده یا یه دوست مشخص امروز باش بازی نکرده ناراحته. خیلی وقت ما والدین از سر خیرخواهی واقعا و اون محبتی که گفتم به فرزندمون داریم دلمون میخواد که زود اون احساس منفی اون رو برطرف کنیم. به عنوان مثال بهش میگیم که من با مامان دوست صحبت میکنم ببینم چرا با تو بازی نکرده، یا بیا بجاش با هم بازی کنیم، یا اصلا حواسش رو پرت میکنیم بیا با هم کیک درست کنیم، بیا با هم یه کار جالب بکنیم. این در ظاهر ابتدا خوب به نظر میرسه، واقعا پیشنهاد این کارهای خوب از طرف شما دوستانه و خیرخواهانه هستش، ولی اینکه شما همون اول احساسات منفی کودک رو پاک کردید، نذاشتید اصلا با این حس ناراحتی هیچ برخوردی داشته باشه، در واقع باهاش همدلی نکردید، این باعث میشه کودک احساس تنهایی بیشتری بکنه وقتی احساس منفی برای اون اتفاق میفته. هم این مسئله هستش، هم که کودک شما واقعا نمیتونه اون ناراحتی رو برای خودش حل و فصل کنه. دفعه بعدی که باز با یک احساس منفی دیگه روبرو میشه، چون یاد نگرفته چطور اون حس منفی خودش رو مدیریت کنه، باز هم دچار اضطراب و استرس میشه که قراره چه کسی بهش کمک کنه یا قراره بقیه چه راهکاری نشون بدن. بذارین بچه‌ها بفهمن که احساسات منفی گذرا هستن، همونطور که احساسات مثبت در زندگی گذرا هستن. در واقع در معرض قرار گرفتن احساس منفی کمی دست و پنجه نرم کردن با اون به مدیریت اضطراب و استرسشون حتی کمک شایان توجهی میکنه. از احساسات بچه‌ها زیاد سوال کنید. ازشون بپرسید چی اونا رو خوشحال میکنه یا چه چیزی باعث ناراحتیشون میشه. در مواقع مختلف از کودکتون سوال کنید. راجع به احساساتش ازش بپرسید. اینطوری شناخت بهتری از فرزند خودتون به دست میارید. همین که وقتی که دچار اضطراب و تنشی هستش، شما بهتر درک میکنید که اتفاقی که واقعا برای فرزندتون افتاده چی بوده و چه دلیلی باعث به وجود اومدن این حجم عظیم از اضطراب و استرس در بچه میشه. و حتی مواقعی که حالش خوبه راهکاراش هم ازش بپرسید. مثلا بگید مامان وقتی ناراحتی فکر میکنی چی تو رو خوشحال میکنه؟ یا وقتی که مثلا اتفاق بدی افتاده یا دوستت باهات بازی نکردی به نظر تو اگه چی کار میکردی بهتر بود. این به بچه کمک میکنه تا وقتی که در معرض اون اضطراب و استرس دفعه بعد قرار میگیره ناخودآگاه به ذهنش برسه که چه راهکاری برای تحمل کردن و از بین بردن این حجم استرس و اضطراب در خودش وجود داره. و یکی دیگه از راهکارهای بسیار مهم برای از بین بردن استرس و اضطراب در بچه‌هایی که زیاد دچار استرس هستن اینی که تا میدونید فرزندتون رو در آغوش بگیرید.
تا میتونید اون رو بغل کنید و ببوسیدش. باور کنید که در آغوش گرفتن معجزه‌ای میکنه که هیچ دارو و راه درمانی نمیکنه. حتی روانشناسان معتقد هستن که یک بوسیدن 20 ثانیه‌ای یا یک بغل 20 ثانیه‌ای میتونه به شدت تا چندین درصد حجم استرس و اضطراب رو در بچه‌ها پایین بیاره و تنش وجودی اونها رو کم کنه. پس وقتی که بچه مضطربی دارید، به کرا در طول روز و بی بهانه بارها اون رو در آغوش بگیرید و سعی کنید این انرژی مثبت رو از وجود خودتون بهش بگید و وقتی که اون رو در آغوش گرفتید بهش بگید که چقدر توانمنده، چه کارهای خوبی میتونه بکنه، چقدر راحت میتونه از پس مشکلاتش بر بیاد. چون حرفهای شما به تدریج به گفتگوی درونی فرزندتون با خودش تبدیل میشه و هویتشون در واقع از اون چیزی که ما به اونها گفتیم شکل میگیره. پس سعی کنید که زیاد بچه‌هاتون رو در آغوش بگیرید. این یکی از بهترین راهکارها هستش. دوستای خوبم، قبل از اینکه بریم سراغ بررسی گروه دوم، یعنی بچه‌هایی که دچار اضطراب غیر طبیعی هستن و عوامل و راهکارهای مؤثر رو براشون ارائه کنیم، اگر تا اینجای ویدیو لذت بردید خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید. حالا بریم سراغ بررسی گروه دوم، یعنی بچه‌هایی که دچار اضطراب غیر طبیعی هستن و ببینیم چه علائم و نشونه‌هایی دارن و راهکار برای اونها چی هستش. و این که همونطور که گفتم این رو متوجه باشید که اگر اضطراب غیر طبیعی در بچه‌هاتون درمان نشه، کم کم به بیماری اضطراب و بعد به اختلال اضطراب تبدیل میشه. اضطراب غیر طبیعی اکثرا در بچه‌های حدود 5 سال به بالا اتفاق میفته. 5 سال، 6 سال تا 7 سال در سن مدرسه که در اون سن دیگه اگر درمان نشده باشه به اوج خودش میرسه و قطعا در اون زمان اگر که دیر اقدام کنید باید به روانشناس مربوطه مراجعه کنید و ازشون راهکارهای قطعی بگیرید. اما بیایید قبل از اینکه بخوایم به اون مرحله برسیم خودمون علائم و نشونه‌هاش رو بررسی کنیم، ببینیم آیا در کودک ما همچین نشونه‌هایی وجود داره و اگر هستش ما خیلی زودتر سراغ راهکارهاش بریم تا بتونیم در سن پایین‌تر این اضطراب غیر طبیعی رو کنترل کنیم. خب حالا علائم گروه دوم، یعنی بچه‌هایی که دچار اضطراب غیر طبیعی هستن چیه؟ اول اینکه این بچه‌ها سریع از کوره در میرن، یعنی با کوچکترین مسئله‌ای بچه به شدت عصبانی میشه. دومین نشونه نداشتن اعتماد به نفسه. برای هر کاری سر باز میزنن و به هر صورتی که شده از انجام کارهای جدید تفره میرن، چون اعتماد به نفس درها انقدر شکل پیدا نکرده که بتونن توانایی انجامش رو در خودشون ببینن. سومین نشونه نداشتن توانایی کافی برای روبرو شدن با چالش‌ها و مسائل ساده روزمره است و همینطور مشکل در غذا خوردن یا مشکل در خوابیدن حتی. نشونه بعدی داشتن افکار منفی زیاده، یعنی این بچه‌ها همیشه از این شکایت میکنن که اگر اتفاق بدی مثلا بیفته برای پدر و مادرشون باید چه کار کنن، اگر حادثه بدی برای خودشون رخ بده یا یکی از عزیزانشون رو دست بدن باید چه کار کنن و مدام این افکار منفی ذهن اونها رو به خودش درگیر کرد. یا حتی از انجام فعالیت روزمره خودشون سر باز میزنن، مثل رفتن به پارک، مثل رفتن به مهد کودک یا حتی شهر بازی. کلاً از قرار گرفتن در کنار همسن و سالان خودشون ترس و واهمه دارن. و یکی دیگه از مهمترین نشونه‌های بچه‌هایی که دچار اضطراب غیر طبیعی هستن پرحرفی زیاده. بچه‌هایی که زیاد پرحرفی میکنن، به خصوص وقتی که پدر مادر با همدیگه صحبت میکنن یا دو تا بزرگتر صحبت میکنن و به هر دلیل دچار اضطراب غیر طبیعی هستن، زیاد حرف میزنن. البته همیشه پرحرفی نشانه داشتن اضطراب در کودک نیست. گاهی اوقات بچه‌هایی که خیلی باهوش هم هستن و نسبت به همه چیز کنجکاون و برای اونها سوال هم به وجود میاد، پرحرفی زیاد میکنن. ولی خب یکی از نشونه‌های بچه‌های مضطرب هم داشتن پرحرفی زیاد در طول روزه. حالا راهکار چیه؟ اولین راهکار این هستش که الگوی ارتباطی خودتون رو با فرزندتون چک کنید. سعی کنید از گفتن هر گونه صحبتی که این حس ناکافی بودن رو به بچه میده اجتناب کنید. مثل اینکه باز نتونستی این کار رو انجام بدی؟ چقدر تو ناتوان هستی در انجام این کار؟ چرا وقتی بهت گفتن گوش نکردی در حالی که نتونستی انجامش بدی؟ هر گونه جمله‌ای رو که
بار معنایی منفی داره و باعث نفی شدن اعتماد به نفس کودک میشه رو از واژگان صحبتتون با کودکتون حذف کنید. دومین راهکار این هستش که زیاد به کودکتون امر و نهی نکنید یا به زور دعوا و کتک ازش نخواهید که خیلی اوقات طبق میل شما رفتار کنه و خواسته شما رو با زور تهدید انجام بده. همینطور اگه بچه شما دچار آسیبی از طرف یه نفر میشه، حتی از طرف همسن و سالان خودش تهدید میشه یا کتک میخوره، به جای که اون رو سرزنش کنید و بی‌عرضه و ترسو خطاب کنید، سعی کنید ازش حمایت کنید. حمایت کردن نه تنها به افزایش اعتماد کودک شما به شما کمک میکنه و شما رو به عنوان یک حامی قوی همیشه در کنار خودش میبینه، بلکه اون سطح اضطراب و تنشی رو که در مواجهه شدن با اطرافیان خودش داره در اون کاهش میده، چون حداقل این اطمینان در وجودش هستش که اگر اتفاقی برای اون بیفته پدر و مادر همیشه حامی اون هستن و ازش مراقبت میکنن. راهکار بعدی این هستش که حتی کودکتون رو لفظاً هم تهدید به کتک زدن نکنید، چون تهدید لفظی هم یکی از بزرگترین آزارهای روانی در کودکان محسوب میشه و منشأ عظیمی از بروز اضطراب و استرس پنهان در اونها هستش. مثل چی؟ مثلا گفتن جمله این که بذار بابات بیاد من بهش میگم که تو چی کار کردی، یا اگه این اتفاق بیفته من میدونم با تو. گفتن این جملاتی که واقعا شاید در اصل و بنیاد هیچ پایه و اساسی هم نداشته باشن، برای کودک ما غیر قابل هضم هستن و اون استرس رو در قلب بچه ایجاد میکنن که قراره برای اون یک اتفاق بدی بیفته. پس از گفتن این جملات هم شدیداً خودداری کنید. راهکار بعدی به این برمیگرده که زیاد از کودکتون انتقاد نکنید. به خاطر هر کار کوچیک و بزرگی که میکنه اون رو مورد مؤاخذه قرار ندید. اینکه مرتب برای هر کاری از اون انتقاد کنید و اون رو زیر سوال ببرید، نه تنها اعتماد به نفس بچه‌تون رو میاره پایین، بلکه این احساس اضطراب و استرس رو در اون به وجود میاره که هر کاری که انجام بده با یه مشکلی مواجه میشه و قرار نیستش که بتونه به درستی از عهده‌اش بر بیاد. راهکار بعدی هم به این برمیگرده که هیچ وقت جلوی فرزند خودتون طوری که بشنوه نیاید ازش انتقاد کنید و به دیگران بدگویی کنید. مثلا پشت تلفن بدگویی بچه‌تون رو بکنید به خانواده‌تون، یا وقتی همسرتون میاد خونه بدگویی کودک رو بکنید، از کارهای بدی که کرده شکایت بکنید و در همه این مواقع فرزند شما یا نظاره‌گر باشه یا شنونده باشه در مورد مسئله‌ای که دارید میگید. این هم باعث بروز اضطراب و استرس در بچه‌ها میشه. یکی دیگه از مهمترین راهکارها این هستش که یاد بگیریم و به کودکمون هم یاد بدیم که قرار نیست که همه ازش راضی باشن. قرار نیستش که همه از کودک خوشحال باشن، از رفتار اون تعریف کنند. اینکه بچه بخواد همیشه همه اطرافیان رو از خودش راضی نگه داره، حجم زیادی از فشار و استرس رو در بچه ایجاد میکنه. راهکار بعدی هم برمیگرده به رابطه بین شما و همسرتون و اون چیزی که در محیط خانواده داره اتفاق میفته. سعی کنید از جر و بحث کردن جلوی بچه‌ها شدیداً خودداری کنید. قطعاً همه ما با هم اختلاف نظرهایی داریم و ممکنه این اختلاف نظرها هر از گاهی به جر و بحث ختم میشه. سعی کنیم جر و بحث هامون رو، حرف هامون رو بذاریم زمانی که فرزندمون نباشه یا جلوی چشمش این کار رو انجام ندید. یا لااقل توصیه‌ای که همیشه میکنم این هستش که بیایید یه سری افکار قدیمی رو کنار بذاریم. اگر شما به هر دلیلی مجبور شدین یا ناخواسته باعث شد که فرزند شما نظاره‌گر دعوا و جر و بحث شما باشه، بذارید نظاره‌گر شادی، آشتی کردن و ابراز محبت هم بین شما و همسرتون باشه. قرار نیستش که بچه چیز خاصی رو مشاهده کنه. همین که از همسرتون عذرخواهی کنید، همین که بهش بگید دوستش دارید، بهش ابراز محبت کنید و بچه صحنه آشتی کردن شما رو علاوه بر صحنه دعوا و مشاجره شما ببینه، به کاهش اضطراب و استرس در اونها کمک میکنه. چرا فقط فرزندان خودتون رو مستحق این میدونید که باید نظاره‌گر دعوا و ناراحتی باشن؟ اگر دعوا و ناراحتی شما رو ببینن، آیا در اونها اتفاق بدی نمیافته؟ آیا در اونها مفسده اخلاقی اتفاق نمیافته؟ و فقط زمانی که شما ابراز محبت بکنید به همسرتون، اونا مثلا ممکنه که تربیت ناصحی پیدا کنن؟
بدین افکار قدیمی رو بذاریم کنار و اگر به هر دلیلی مجبور شدین ناخواسته فرزندتون رو نظاره‌گر دعوای خودتون و همسرتون قرار بدید، اون رو لایق این بدونید که آشتی کردن شما رو هم ببینه تا اون حجم استرس و اضطراب رو در اون واقعا کاهش بده. یکی دیگه از مهمترین راهکارها این هستش که سعی کنید هیچ وقت فرزندتون رو حتی در لحن خودتون از خودتون طرد نکنید. وقتی عصبانی هستید اون رو از خودتون نرانید یا بهش نگید که من دیگه اصلا مامانت نیستم یا کاش که من بابات نبودم. یا جمله که خیلی وقتا به کار میبریم وقتی خودمون ناراحت هستیم این هستش که اگه تو رو نداشتم زندگیم خیلی بهتر بود، که این جمله واقعا ایجاد حس گناه در کودک میکنه و اون خودش رو مقصر ناراحتی و غمی هستش که در زندگی شما وجود داره میدونه. خیلی از ما واقعا تجربه شنیدن این حرفا رو از طرف پدر مادرمون داشتیم. یادتون میاد که شما چه چیزهایی شنیدید از پدر و مادرتون در سن کودکی یا نوجوانی که تاثیرات منفی زیادی روی ذهن و روان شما داشته؟ خوشحال میشم که تجربیاتتون رو در این زمینه با من در کامنت به اشتراک بگذارید. و در نهایت آخرین و بهترین راهکاری که میتونم برای از بین بردن اضطراب غیر طبیعی در فرزندانتون بهتون ارائه کنم که در واقع معجزه میکنه اگر بتونید به درستی اون رو انجام بدید و مدیریت کنید در از بین بردن استرس و اضطراب کودکتون، استفاده کردن از راهکار نردبانی. حالا راهکار نردبانی یعنی چی؟ یعنی شما بتونید اون حجم استرس و اضطراب کودک رو به قسمت‌های کوچکتری تقسیم کنید تا بتونید جداگانه هر کدوم رو مدیریت کنید و در نهایت مجموع اونها به بهبود شرایط و از بین بردن اضطراب در بچه شما کمک کنه. یک مثال ساده میزنم. چطور میتونید کار انجام بدید؟ مثلا کودک شما از سوار شدن به تاب یا سرسره میترسه. حالا راهکار نردبانی چی میگه؟ میگه بیاید این ترسه رو ما به چند قسمت تقسیم کنیم. مثلا از رفتن به پارک کلا دیگه سرباز میزنه چون میترسه که سوار اون تاب و سرسره بشه. شما یه روز دست کودک رو بگیرید و با هم فقط از کنار پارک قدم بزنید بدون که توجه کودک رو بخواید مستقیما به پارک جلب کنید. فردای اون روز وارد پارک بشید و داخل پارک با هم دیگه قدم بزنید و باز هیچی به بچه خودتون نگید. به همین منوال روز سوم برید و نزدیکتر بشید به تاب و سرسره و از کنار اونها قدم زنان رد بشید یا با کودکتون سرگرم و گفتگو بشید. روز چهارم میایید و نزدیک تاب و سرسره میایستید و هیچی بازم به بچه نمیگید. در این روز اتفاقی که میفته چیه؟ این هستش که کودک چون که در چند روز گذشته با محیط آشنا شده و اون رو لمس کرده و متوجه شده بچه‌های دیگر رو دیده، اون شادی و نشاط رو در اونها دیده و کسی اون رو مجبور نکرده که واقعا کاری انجام بده، خودش ناخودآگاه و ناخواسته بدون هیچ اجباری از طرف یک محیط بیرونی میره و از تاب و سرسره استفاده میکنه. حالا شما این قضیه رو میتونید به هر مشکلی که فرزندتون داره بس بدید. مشکلش رو ریشه یابی کنید، اون رو قسمت قسمت حل کنید و کم کم هر مشکل رو که حل کردید، هر قسمت معضل رو که برطرف کردید، برید سراغ پله بعدی نردبانی. این راهکار به شدت میتونه در از بین بردن دائمی اون معضل و اون استرسی که در مورد یک مسئله خاص در کودک شما وجود داره کمک کنه. منتها چیزی که تاکید میکنم این هستش که واقعا سعی کنید صبر و حوصله به خرج بدید. مهمترین نکته در از بین بردن استرس در فرزند شما این هستش که شما وقت بذارید براش و با صبر و حوصله بهش کمک کنید، چون همونطور که گفتم اگر که اضطراب غیر طبیعی در بچه شما درمان نشه، در سن بالاتر و نوجوانی به بیماری و بعد در نهایت اختلال اضطراب منجر میشه. من 3 کتاب خیلی خوب دوستان بهتون معرفی میکنم که خوندن این کتاب ها برای بچه‌تون بارها و بارها به شدت بهش کمک میکنه که تا اون اضطراب و استرسش کاهش پیدا کنه. 2 کتاب از مجموعه انتشارات مهرسا بهتون معرفی میکنم با عنوانهای من چسبیدم به تو و کتاب نخ نامرئی که به شدت در پایین آوردن اضطراب و استرس کودک اثرگذار هستش
و یک کتاب دیگه به نام ما از انتشارات کتابراه که خوندن این 3 کتاب به شدت برای مدیریت استرس و اضطراب در فرزندتون بهتون کمک میکنه. و یه موردی هم که در مورد بچه‌هایی که دچار اضطراب هستن میتونم بهتون بگم که بهش توجه کنید، اینه که بذارید کودک هر از گاهی خودش به تنهایی بازی کنه و زمانی که داره به تنهایی بازی میکنه، خصوصا با یک سری وسایل خاص که حالا براتون میگم، سعی کنید زیاد وارد بازی بچه نشید و بذارید سرگرم باشه. حالا اون 3 وسیله‌ای که خیلی میتونه موثر باشه وقتی کودک به تنهایی بازی میکنه در کاهش اضطراب و استرسش، یکی استفاده کردن از لگوهای چوبیه که کودک اونها رو لمس میکنه و به خاطر اینکه واقعا از چوب هستن حس خیلی خوب و آرامشی به بچه میده. همینطور بازی کردن با فیگورهای حیوانات در پایین آوردن اضطرابشون خیلی موثره. و یکی دیگه از چیزهایی هم که میتونید برای استفاده از کودک موقعی که داره تنها بازی میکنه براش تهیه کنید، استفاده از لگوهایی بدون الگو، یعنی لگوهایی که از الگوی خاصی، از هر خاصی نمیخوان پیروی کنن و بچه فقط خودش بر اساس خلاقیتش ذهنش رو درگیر میکنه تا بتونه از اونها شکلی درست کنه. استفاده از این 3 وقتی که بچه داره تنها بازی میکنه به شدت در پایین آوردن اضطرابش و کنترل استرسش بهش کمک میکنه. و در نهایت چیزی که ازتون میخوام این هستش که سعی کنید در مواجهه با کودکی که دچار اضطراب و استرس هستش خودتون بیشتر از اون آرامشتون رو حفظ کنید، با پرخاشگری، با عصبانیت با کودک صحبت نکنید، نخواهید که فقط با داد و فریاد کردن فکر کنید میتونید اضطراب رو درم کاهش بدید، ازش انتقاد کنید و بهش بگید که چرا از فلان چیز میترسه یا چرا نگران فلان مسئله هستش، که این نه تنها بهش کمک نمیکنه بلکه نگرانی و اضطراب رو در فرزند بیشتر و زیادتر میکنه. البته یک نوع دیگه از اضطراب هم وجود داره که بیشتر در خردسالان اتفاق میفته به نام اضطراب جدایی که به دلبستگی ناایمن کودک از پدر و مادر مربوط میشه. در ویدیوی بعدی به تفصیل در مورد اضطراب جدایی و راهکارهای غلبه بر اون در خردسالان میپردازیم. دوستای خوبم، اگر از ویدیو خوشتون اومد خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن و فشار دادن دکمه زنگوله در هر لحظه از انتشار ویدیوهای جدید مطلع بشید. با امید داشتن روابطی قرین از شادی، همکاری و توازن بین والدین و فرزندان.